خواهش کنم. خب خیلی ممنون از همه شما دوستان تشریف آوردین. برنامه ما این هست از طرف مرکز بین‌المللی حقوق بشر که هر ماه ورکشاپ‌های در حوزه حقوق بشر ترتیب بدیم که در واقع این اولین جلسه اون هست و از الان نمیتونیم بگیم مثلا چه روزایی در ماه میتونه باشه این برنامه، فرض کنید جمعه آخر ماه باشه یا جمعه اول ماه باشه، ولی به هر حال آقای رئیسی لطف کردن و اولین برنامه رو شروع کردن و ما تا بتونیم برنامه بعدی رو، منظور از این نوع برنامه ها رو، یعنی ورکشاپ های حقوق بشری رو بتونیم برنامه ریزی بکنیم. برنامه های آموزشی دیگه ما داریم که در قالب کامیونیتی سرویس در شورنتو به کسایی که تازه وارد هستن یا پناهنده هستن ارائه میشه. این نوع کار در واقع هیومن رایتس ورکشاپ در واقع قبلا تو برنامه های ما نبود، یعنی برنامه ما بود ولی اجرا نمیشد، ولی الان خوشبختانه توسط آقای رئیسی اجرا میشه. ایشون مسئول بخش آموزش مرکز هستن و از این به بعد این ورکشاپ ها رو و همینطور بقیه برنامه آموزشی رو اداره خواهند کرد. باز من تشکر میکنم. دفعه بعد ما یا اصلا دفعات بعد بنابراین ما بر این هستش که یکی از این اتاقایی که اینجا هست میتینگ رو ما رو بگیریم و به صورت ثابت این برنامه رو که البته مخاطبان خاصی داره، ما توقع نداریم همه توی شهر بلنشن بیان اینجا، نه بحث سخنرانی داریم نه ایونتی به مناسبت خاصی هست، بنابراین اینجور بحث علاقمنده خودش رو داره، طبیعتاً به مرور که خودش رو نشون بده که مردم بدونن که چنین برنامه داره برگزار میکنه، ممکنه افرادی که بهش علاقمند هستن یواش یواش بیان و توی این بحث شرکت بکنن. و از آقای رئیسی هم تشکر میکنم که به عنوان مدرس و مسئول این برنامه پذیرفتن که این کار شروع بکنن. امیدوارم که در آینده بتونیم برنامه های زیادی رو در این زمینه تجارب ببینیم. این تم برنامه چون حالت کارگاه داره، ما دوست داریم که همه احساس راحتی بکنن و بتونیم در این حوزه با همدیگه بحث بکنیم. بحث اول ما خیلی بحث مقدماتی و بیسیک هست که خیلی خوب شاید آشنا باشید با این بحث و تازگی نداشته باشید، ولی برای شروع خوب ترجیح داده شد که بحثی مقداری به هر حال بیسیک باشه که از این نقطه در واقع آغاز بشه. در حال خیلی ممنون که باز اومدید و اینکه حوصله میکنید در این بحث شرکت بکنید. آقای رئیس خواهش کنیم که بحث رو شروع بکنید. شکر. یکی از این خواهزه رو نمیتونم برای منه یا باش من دوستان سلام، من خیلی خوشحالم که در خدمت شما هستم و امیدوارم که بتونیم با هم یه بحث خوبی و گفتگوی خوبی داشته باشیم در ارتباط با بحث حقوق بشر. حقوق بشر جلو دو تا نکته رو یادآوری می‌کنم. یکی اینکه عمده بحث حقوق بشر مرتبط با مسائل سیاسی که ما برای اینکه مسائل سیاسی مسائل مصداقی نقد حقوق بشر هست را خیلی زیاد بهش نمی‌پردازیم، نه این اهمیت نداره، بلکه ما بحث حقوقی حقوق بشر رو بیشتر می‌پردازیم برای اینکه می‌خوایم توی حوزه ظرفیت سازی و ایجاد حساسیت حقوق بشری بیشتر بین دوستانمون و مخاطبینمون فعالیت بکنیم. و بحث دیگه هم این که سطح حقوق بشری که میخوایم ازش صحبت بکنیم بخشش برمیگرده و میخواد مخاطبش ایران باشه. بدونید که حقوق بشر نسل‌های مختلف داره، سه تا نسل بنیادی داره که به تناسب هر سه نسل حقوق بشر مفاهیم و مصداق‌های حقوق بشر هم متفاوت هست. اگه نسل اول حقوق بشر را حقوق مدنی سیاسی بگیریم، حقوق مدنی سیاسی یکی از مهمترین حقوق‌های انسانی هست که برای بشر شناخته شده و بعدش حقوق اقتصادی اجتماعی و بعدش حقوق همبستگی یا حقوق اجتماعی. این تناسب تفاوت داره، تفاوتش بر اساس نیازهای انسان ها هست. در جامعه‌ای مثل مثلا افغانستان یا ایران یا الان سوریه یا عراق بحث نبود حقوق اولیه هست. مثل اگه که با هرم نیازهای مازلو آشنا باشید،
اونجا صحبت از این میشه که نیازها رو بر اساس آدم ها متفاوت میشه دیگه، نیازها و خواسته ها. هرچی ما نیازمون بیسیک تر باشه، ابتدا باید به نیاز بیسیک تر و پاییمون جواب بدیم، بریم سراغش تا بعد بتونیم به نیازهای بعدیمون برسیم. توی رشد حقوق بشر هم توی جوامع مختلف تفاوتش اینه. شما توی کانادا الان اگر حقوق بشر رو سرچ کنید بیشتر به لیبل لا و به ایمپلمنت لا اینا میرسید، برای اینکه به حقوق مدنی سیاسی نمیرسید، چون اینجا حکومت مبتنی بر دموکراسیه، مردم آزادی دارن، مردم برابری دارن، اگرچه گاهی مشکلات کم توش دیده میشه یا کم یا زیادتر، اما وقتی همین رو بلند چی بینید توی کشورهای در حال توسعه اینو نمیبینید. یعنی اونجا مردم در مورد رفع رأیشون اصلا هست یا اساسا حق رأی ندارن، یا حقوق اولیه‌شون در معرض خطر هست، جانشون، حیاتشون در معرض خطر هست، آزادیشون در معرض خطر هست، در معرض شکنجه قرار دارن. به همین خاطر نوع نگاه هیومن رایتس تفاوت داره توی این کشورها. ما اون چیزی که موضوع بحثمون هست اینه که بنیادی تر بهش می‌رسیم و بهش فکر می‌کنیم، برای اینکه جامعه هدفمون بیشتر اینه که با کمک شماها بریم به سمت جامعه ایران و از نگاه اونجا بیشتر به موضوع نگاه کنیم. خب این دو تا یادآوری اولیه که دو میشه کنم طولانی شد عرض کردم و در خدمت شما هستم. و من درخشی کنم برنامه اول من یادداشت نکردم، سه تا قسمت اول فرمود که بیست سه تا محل دوباره بهش میرسیم، سه نسل و بچه ها دوباره بهش میرسیم که حتما صحبت کنیم. وقتی که صحبت از حقوق بشر میشه، موضوع بشر و حق یا حقوق به نظر به ذهن میاد. حالا من میخوام از دوستان اگه که مشارکت دوست دارید مشارکت کنی، قبل از که من به موضوع بپردازم و یا اگه دوست داشته باشی، یه ویدیویی هست در همین رابطه به سطح جامعه رفته و پرسیده از مردم، این ویدیو رو با هم ببینیم. از هر طرف که دوست دارید از اینجا رندوم شروع کنیم، هر کس هر چی از حقوق بشر میدونه و تعریفی از حقوق بشر تو ذهنش داره، اگه دوست داره با ما مشارکت کنه. اگه موافقید شما شروع کنید. من چه بخشی از حقوق بشر مدنی؟ ببین اصلا فکر نکنید زیاد در موردش. توی ورکشاپ معمولا میگن که ما میخوایم اینو در واقع برین استورم کنیم. وقتی که کلمه حقوق بشر میشنوید چی به ذهنتون میرسه؟ من اولین چیزی که به ذهنم میرسه، فکر نکنید، اولین چیزی که به ذهنم میرسه انسان به نظرم میرسه و حقوقهای نهادینش، یعنی حقوقهای پایه‌ای و اساسیش انسان. که برای زندگی کردن نیاز freedom of speech. نیازهای روزمره انسان ها. شما شما هیومن رایتس رو میشنوی؟ من میگم هیومن رایتس بلافاصله چی بزنه؟ چی فکر میکنی بهش؟ فکر میکنم سکیوریتی و border regionalism and protection of your borders. من فکر میکنم اگر ما بشر خودش جای دیگران قرار بده و با مشکلات هم فکر کنیم و ما بشیم، دیگه مشکلی الان نداریم. فکر میکنید مهمترین مشکل همینه که جای قرار نمیدیم؟ خب یه مثال بگید از مهمترین مشکل. مهمترین مشکل الان معضلات ما خودمون در ایران داریم. یکیش بگید. یکیش؟ یکیش که خیلی براتون مهمه بگید. مهمه جوان ها که تو زندان هم بود زندانیان سیاست و یکی هم فرهنگ بارا بردن فرهنگ جامعه و این مهمترین و براست و اصالت فرهنگ فرهنگ آزادی برابری عبرت شمی حق تبیه بشه که هنوز زیر پا برابری آزادی من میخوام کپی بکنم مثل آقای اردشیر. حق طبیعی و برای من اصلا مشکله وقتی الان فکر میکنم راجع به آزادی، یعنی اصلا چرا باید مسئله باشه یا هر چیز دیگه. حق طبیعی انسان وقتی که به دنیا میاد چه حقایی داره اگر تک و تنها باشه؟
خانم مانیا شما چی تعجب و اگه تعجب نباشید چه تعجب کرده I guess freedom of speech is the first thing that comes to my mind as آزادی آزادی بیان یکی از اولین آزادی هست که محروم میشیم ازش در بعضی کشورها خیلی آزادی ها رو میشه اسپورت بعد از شما میخواید مشارکت کنید؟ شما میخواید مشارکت کنید؟ من سلام دوستان همه به نوعی به یکی از مصادیق یا بعضی از مصادیق های حقوق بشر اشاره کردید همتون شما نمیخواستید اضافه کنید؟ من تبعیض بزنم برای این زیر مجموعه برامریه که بود بسیار عالی. به هر کدوم به یکی از مصادیق های حقوق بشر اشاره کردیم. همه حقوق همیشه حقوق بشر نیست. که حالا اشاره می‌کنی بهش. صرفا در مورد کودکان و در مورد زنان میگن همه حقوق زنان حقوق بشره و همه حقوق کودکان حقوق بشره. ولی سایر حقوق اینجوری نیست. همه حقوق حقوق بشر نیست. مثلا حق کار حقوق بشره ولی همه به طور کلی توی حوزه تبعیض ولی در مورد زنان کار کودکان سن مسئولیت در مورد کودکان رفتار با کودکان هر رفتاری نسبت به کودکان همه حقوق بشره و در مورد زنان به دلیل اینکه زنان به دلیل اینکه سالها مورد ستم ما مردها قرار داشتن من نه ولی مردها و تبعیض مثبت نیاز دارن به جا برای اینکه به برابری برسن و خیلی هم زمان میبره حتی تو این جوامع پیشرفته هم میبینیم هنوز تو حوزه‌های کلان مثلا چند تا نماینده پارلمان زن دارید چند تا مدیر رد بالاهای جامعه رو خانم‌ها تشکیل میدن آیا واقعا با وجودی که نصف جمعیت جامعه زن هست نصفش رو دارن ندارن پس یه جایی از خیلی سال قبل مشکل داشتن که برابری ایجاد نشده. اوکی. به این نمیخوام زیاد بپردازیم ولی مصادیق را خیلی خوب اشاره کردی. همه موضوعاتی که گفتی بحث حقوق بشر هست. وقتی که اینو میگیم به دو تا واژه میرسیم که اشاره کردی. یکی واژه حق و یکی دیگه واژه انسان هست. من دوست دارم اگه کمک کنیم این واژه و خود حق و انسان هم تعریف کنیم با هم دیگه اگر میتونید کمک کنید به من که ما مخاطبمون